سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز و همراهان گرامی کانال نودال کوانت. با جلسه بررسی هفتگی مارکت فارکس در خدمتتون هستم. در این جلسه ما یک نگاه کامل به چارت اونس طلا خواهیم داشت، سپس چارت شاخص‌های سهامی S&P 500، نزدک و داو جونز رو بررسی می‌کنیم. از اونس طلا می‌خوایم شروع کنیم. قبل از اون دوستانی که برای اولین بار هست که ویدیوهای من رو می‌بینن و با این روش نوت شماری ما آشنا نیستن، خدمتشون سلام عرض می‌کنم. به کانال ما خوش اومدید. از این به بعد من تصمیم گرفتم که ویدیوهای تحلیل هفتگی و همچنین آموزش این روش رو به زبان انگلیسی هم منتشر بکنم. به خاطر همین این اولین ویدیویی هست که به زبان انگلیسی هم خواهد بود و افرادی که اولین بار دارن این روش رو میبینن، برای اونها به صورت خیلی ساده من این روش رو، یعنی بر اساس این روش تحلیل انجام میدم و در آخر اگر به این روش علاقه‌مند شدید میتونید که آموزش این روش رو در پلیلیست آموزش یاد بگیرید. اگر خواستید که ببینید این روش در گذشته چطور عمل کرده و چه جوابهایی داده و آیا این جوابها مثبت بوده یا منفی، یعنی در واقع آیا به شما اج تحلیلی داده. اج تحلیلی یعنی این که فقط تحلیل نمی کنید، بشه باهاش ترید کرد و ترید ها جواب بده، یعنی ریسک به ریواردش خوب باشه و احتمال استاپ خوردنش کم باشه. میتونید به تحلیل های هفتگی 2 سال پیش من هم مراجعه بکنید. در کانال فارسیم هست، میتونید اونجا مراجعه بکنید و اون تحلیل ها رو ببینید و نتایج اون تحلیل ها رو هم مشاهده بکنید. خب از چارت اونس طلا شروع میکنیم. من یک تحلیل تایم بالا برای دوستانی که تازه برای اولین بار هست، یعنی این ویدیوها رو دارن مشاهده میکنن، یک تحلیل تایم بالا بهشون نشون بدم. من میام چارت اونس طلا رو میذارم در تایم فریم هفتگی. اوکی؟ خب در تایم فریم هفتگی به صورت ساده بخوایم بگیم اینه که حرکتی که از اینجا، یعنی از اونس 254 دلاری از حدود تقریبا سال 1999 همون 2000 شروع شده، میبینید که ما یه 1 ساختیم، یه 2 ساختیم و الان داریم به سمت مینیموم سیمتریش در عدد 5172 حرکت میکنیم. یک سیمتری دیگه هم داریم که سیمتری ماکسیموم هست 7952 دلار. این سیمتری ها چجوری محاسبه میشه؟ اینجوری ما میایم 1 و 2 رو اندازه میگیریم، اندازش رو میذاریم در اصلاح 1 و میبینید که به ما عدد 5172 دلار رو برای اونس نشون میده و یک سیمتری از اصلاح 2 میذاریم که به ما عدد 7952 یا به صورت روند بگیم 8000 رو نشون میده. طلا عاشق اعداد روند هست، به خاطر همین ما میگیم تا 8000 میاد و مرحله اول ولی 5200 هست. قبلا هم سیمتری های دیگه داشتیم. الان میریم تایم رو پایین تر، تایم دیلی میکنیم. چارت شلوغ هست، اینا رو بعدن که آموزش دیدی متوجه میشید اینا چی هستن. ما یک سیمتری در 3800 داشتیم که بهش رسیدیم، بعد گفتیم در عدد 4227 هم میرسیم و اینجا استراحت خواهد کرد مارکت، که این اتفاق افتاد. حالا ادامش رو میخواییم بررسی بکنیم. تارگتمون 5200 هست، پس اصلا به سل فکر نمی کنیم، لانگ بهش فکر میکنیم
که مطابقت داره با انتظارات برای ادامه کاهش نرخ بهره. خب من از سقف 4390 که مارکت شروع اصلاحش بوده میام تحلیل رو انجام میدیم با هم دیگه، به صورت ساده توضیح بدیم چی شده. خب دوستان، ما از این سقف 4383 یک لگ حرکت کردیم و یه یک ساختیم، بعد اومدیم دو ساختیم، هفته پیش اومدیم بالای این یک رو نقض کردیم. مارکت وقتی میخواد یک ترندی رو حرکت بکنه 3 لگ حرکت خواهد کرد. خب اگر بیاد یکی از این همون لگ اول رو، یعنی این یک رو رفته اومده دو رو داره میده، برگرده قبل اینکه لگ 3 رو انجام بده بالای لگ یک رو بزنه، این داره میگه من کف رو بستم و باید بالای اینجا خورده بشه. الان همون رو ببینید ما اینجا داریم، یعنی اومدیم یک لگ حرکت کردیم، بعد اومدیم پایین رفتیم بالاش رو زدیم، اومدیم پایین و بعد باید بریم به سمت بالا حرکت بکنیم. پس برای ما استاپ اصلیمون کجا هست؟ میگیم این پایین خورده نخواهد شد، یعنی 3885 دیگه نباید بخوره و سقف باید رد بکنیم ما سقف رو، یعنی بالای 4380 باید بریم و بریم به سمت 5200 که انتظارش رو میکشیم، به اون ور باید حرکت بکنیم. خب پس استاپ رو اینجا معین کردیم. حالا دقت بکنید، ما میایم لگی که صعود کرده رو حالا در نظر میگیریم. این لگی که صعود کرده اینجا برای ما یه یک دو ساخته، بعد یه یک ساخته، رفته بالا دوباره دو شده. خب سپس یه اصلاح ساخته، یک زرد، اومده پایین دو زرد، رفته یه بیس ساخته، بالای بیس رو زد. اون چیزی که احتمال اصلی هست رو من دارم میگم. خب احتمالات دیگه هم هست، یعنی ما سناریوهای مختلف تعریف میکنیم. ببینید میایم جز به جز اینا رو توضیح میدیم. ما الان گفتیم که استاپ اصلیمون این پایین هست، پس اینو در نظر میگیریم. میایم میگیم که ما یک سیمتری از این یک اینجا که شروع حرکت هست تا اینجا داریم، میایم این رو میذاریم اینجا، این میشه سیمتری مینیموم ما، و یکی هم میاریم میذاریم اینجا اگه اصلاح تموم شده باشه، اینم سیمتری ماکسیموممون هست. من اینا رو کوچیک میکنم که چارت شلوغ نشه. پس یه سیمتری اونجا داریم، یک سیمتری اینجا داریم. پس الان حرکتی که اینجا شروع شده باید بیاد به این سمت. پس یکی از تارگت هایی که گفتیم همیشه باید بگیم فصل مشترک این دوتا سیمتری هست. از طرفی میبینیم که اینجا شما یه یک داری اومده دو شده، از طرفی یه یک داری میتونه بیاد اینجا دو شه، بالای یک زرد رو نزنه، بیاد سه رو بده. هیچ مشکلی پیش نمیاد اگه این اتفاق بیفته. کافیه که فقط این پایین رو نزنه. اگر بازار نیاز به زمان و حجم داشته باشه میتونه این اتفاق بیفته. یعنی شما اینجا یه سه زرد هم داشته باشید. این یکی از اون سناریو هاست که داشتم بهش اشاره داشتم میکردم، این سه. پس یکی از سناریو هامون میتونه این باشه که بازار بیاد اینجا، بیاد این پایین، بعد حرکت کنه به سمت بالا. اوکی، پس این رو میگیم سناریوی شماره
یکم. چرا این سناریوها رو مطرح میکنیم؟ به خاطر اینکه شما اگه تریدینگ میگیرید، این ترید نباید باعث بشه که شما چی میگن استاپ الکی بخورید. میتونید مدیریت سرمایه بکنید. خب مثلا کسی که الان میخواد بر اساس اینکه بالای این یک خورده ترید بگیره، باید در نظر بگیره که احتمال داره اینجا زده بشه، پس نباید ریسک زیادی بکنه. اگه میخواد ریسک اصلی رو بکنه، باز باید با اینجا انجام بده. این ریسک رو باید با این پایین انجام بده. از طرفی سناریوی بعدی اینه که بازار از همینجا که به قول معروف این بیس رو ساخته، یا رالی کنه بیاد به این محدوده برسه. به اون محدوده که رسید، اتفاقی که میتونه بیفته، یعنی سناریوی حالا شماره 2 رو میگم. سناریوی شماره 2 این میشه که ما بیایم اینجا، اوکی، سقف رو نزنیم، برگردیم کامل دوباره پایین، بعد از اینجا بریم به سمت بالا. این سناریو رو حالا من اینو سفید رنگش میکنم. چرا میتونه این اتفاق بیفته؟ چون شما یه دونه 1 2 داری اینجا اومده رفته بالا، میتونه این یک رالی باشه براش و دوباره میتونه بیاد همه اینجاها رو ببنده دوباره بره بالا. به خاطر همین من میگم استاپ اصلیمون باید این پایین باشه. اگه بخواید استاپ رو بالاتر بذارید، باید همون تیکر رو ترید بکنید. خب احتمالش رو بدید که بازار حق داره. ببینید ما نمیگیم این اتفاق میفته، حق داره. اگه نیاز به زمان و حجم داشته باشه، نیاز به این داشته باشه که مثلا دیتایی بیاد، این رو حجم و به قول معروف اون زمان تعیین میکنه که ما بهش دسترسی نداریم. یک تریدر معمولی و آماتور هستیم، نه به حجم اصلی دسترسی داریم، نه به اینکه بدونیم با کدوم خبر بازار میخواد به سمت بالا حرکت بکنه یا تا کجا بیاد پایین. پس باید جوری ترید بکنیم که استاپ الکی نخوریم. پس این شد سناریوی سوم. سناریوی بهترین سناریو همینه که از همینجا ما بریم به سمت 5200. این رو هم قرمز رنگ میکنم. یک سناریوی دیگه هم این هست که ما از اینجا بیایم اینجا، بیایم این پایین، دوباره بریم بالا. وقتی این سناریوها، این حرکت ها انجام شد، من هر کدوم که خواست اتفاق بیفته خواهم گفت که چجوری میتونیم این رو ترید بکنیم، چجوری میتونیم این رو ترید بکنیم. ولی فعلا خبری نیست و فعلا یعنی ما هنوز به این منطقه نرسیدیم که تکلیفمون معلوم بشه. ولی فعلا اینجوری باید در نظر بگیریم که ما یه دونه 1 ساختیم و این یک رالی داره که میخواد بیاد به سمت 4350. به نظر هم میرسه. حالا حجم رو که ما بهش دسترسی نداریم به لول 2، یا حالا بهترش دوستانی هستن خوب بهش دسترسی دارن، اونایی که به خصوص خارج از ایران هستن به این بروکرها و صرافی‌ها دسترسی دارن. ولی با حجم‌های عادی که تو همین چارت‌های فیوچرز دیده میشه، به نظر میاد که به حد کافی خریدها در این منطقه، یعنی در این منطقه خریدها رو انجام دادن و احتمالش هست که از همینجا بازار به سمت بالا حرکت بکنه. شما این پایین رو میتونستید تریدش رو پیدا بکنید، این نقطه رو در 4000 میتونستید وارد تریدش بشید. این رو در تایم پایین نشون میدم به شما. ببینید در تایم پایین دقت بکنید، در تایم پایین از این بالا هفته پیش بود ما یه 1 ساختیم، ما یه 2 ساختیم، یه 1 آبی اینجا ساخته بودیم، یه 2 آبی اینجا ساخته بودیم، اومده 3 آبی رفته بالا. الان چجوری میتونستید اینو متوجه بشین؟ سیمتری. شما یه دونه سیمتری این 1 2 آبی رو میگیرید، خب میذارید توی ماکسیموم سیمتری. دقیقاً بازار به همون تاچ کرده، برگشته. حالا اینجا نتونستید ورود بکنید، دوباره اینجا بهتون فرصت داد، یعنی یک بار اینجا فرصت داده به شما با استاپ کوچیک. این رو نمیخواستید بگیرید، امروز فرصت داد، میتونستید همینجا ترید رو باز بکنید.
شما یه 1 داشتید، یه 2 داشتید، خب اینو تریدش میتونستید بکنید. اگرم کلا تریدی نکردید مشکلی نیست، بازار فرصت ها هست، میتونید منتظر شید بازار اصلاح داد. حالا میدونید که استاپ کجا هست، به 4022 یک استاپ معقول هست، اومد پایین میتونید تریدش بکنید. بر اساس چی؟ بر اساس اینکه شما 3 تا سناریو دارید که میگه بازار میره 4350، یه سناریو دارید که احتمال داره بیاد به سمت 3900 و حدودا 960. اونم دوباره با چی باید در نظر بگیرید که اگه بخواد کجا میتونه بیاد؟ میاد سیمتری میگیرید دوباره 1 و 2 زرد نزولی رو ببینید، میارم میذارم این پایین، این سیمتری مینیمومش به مینیموم میرسه، میشه 3963 اگه بخواد بیاد پایین. خب این تحلیلی بود برای طلا. در ادامه میریم برای تحلیل چارت شاخص‌های سهامی. در ادامه این جلسه میریم برای تحلیل شاخص‌های سهامی و طبق معمول از بزرگترینش و پرحجمترینش و پرمعامله ترینش، یعنی S&P 500، این تحلیل رو آغاز میکنیم. اول تایم هفتگی رو یک بار دیگه مرور بکنیم. ببینید ما یک حرکتی از سال 2020 یعنی 2020 آغاز کرد S&P که قیمتش بوده اونجا 2183 تا اومده به سمت 4820 در سال 2022. بعد یه اصلاحی انجام داده. حالا سیمتری که برای این داریم ما اینجاست، 7700 بگیم. پس ما حرکتی که از S&P انتظار داریم 7700 هست. یک نکته بگم، ما برای اینکه چارت ها رو تحلیل کنیم میاییم از چارت لوگاریتمی استفاده من میکنم. خب برای اینکه سیمتری ها درست جواب بده. اینجا هم ببینید پایین سمت راست لوگاریتمی، اینجا من این رو به صورت لوگاریتمی در میارم. در مقیاس لوگاریتمی این تحلیل ها انجام میشه و خود این باکس هم به قول معروف توی چارت خودشون تبدیل به مقیاس لوگاریتمی میشن. خب یک سیمتری این رو داریم، پس یک سیمتری رو اینجا میذاریم کنار، میگیم یه سیمتری داریم که به ما میگه ما باید در این حرکتی که از اینجا شروع شده بریم به سمت 7700 برسیم. این گام اول هست، یعنی حتما قرار نیست اینجا که رسیدیم مارکت یهو بیاد مثلا این پایین بریزه و فنا بره. فعلا تارگت اول هست، به اینجا که رسیدیم تازه در موردش صحبت میکنیم که قراره چه اتفاقی بیفته. نکته دوم این هست که ما از اینجا که 3500 بوده یک حرکت انجام دادیم، بعد از این یک حرکت اصلی 3 حرکت فرعی داشتیم، 1 آبی، 2 آبی، 3 آبی که شده 2 زرد، که میبینید ما الان اینجا 1 و 2 زرد رو داریم، نود 1 و نود 2 زرد رو داریم. حالا یک سیمتری بخوایم برای این 1 2 ها بگیریم، مینیمم سیمتریش میشه کجا؟ میشه 7222. در نظر بگیرید که این بروکری که دارم روش نگاه میکنم فیوچرز نیست، این بروکر اسپات هست، در واقع CFTه و این CFT در بروکر کپیتال هست. اعداد توی بروکرهای مختلف شاید یه مثلا 20 پوینت 30 پوینت این ور اون ور اختلاف داشته باشن. پس یک تارگت هم داریم 7222 و تارگت بعدی کجا رو داریم؟ تارگت بعدی حد اکثر سیمتری رو داریم که میرسه به 8450 برای S&P. پس فعلا ما این رو در نظر نمیگیریم، میگیم به حداقل سیمتری این لگ بزرگ خواهیم رسید 7700. قبل از اون باید بیاییم به 7222 برسیم. الان 6700
قیمت الان لایو مارکت ما 6700 هست. خب حالا من میام بعد از اینجا که مارکت شروع به حرکت کرده رو دوباره بررسی میکنم در تایم پایینتر، دیلی. در دیلی دقت بکنید چون سناریوها رو که میخوام مطرح کنم بر اساس همینه. البته میذارمش 4 ساعته که نوت ها این پایین هم دیده شه. این پایین رو اول توضیح بدیم. ببینید این پایین ما یه نود یک سفید ساختیم، بعد یک زرد، دو زرد، بعد رالی کرده بازار. ما منتظریم ببینیم که کجا قرار بازار اصلاح این دو زرد رو به ما بده، که اگه اصلاح این دو زرد رو بازار انجام بده و اونقدر اصلاح بکنه، تازه میشیم دو سفید و بعدش سه سفید رو میخوایم. خب این از این لحاظ که بدونیم که در چه موج حرکتی قرار داریم. حالا دوباره برمیگردم دیلی. ما این رالی که صورت گرفته رو گام به گام براتون شمردم. ببینید ما اینجا یه یک نارنجی داریم، اوکی، بعدش یک آبی داریم، بعد یک قرمز، دو قرمز، یک سبز، دو سبز، بعد یک بنفش، دو بنفش، اینجا شده سه بنفش، شده چی؟ یک سبز جدید. این یعنی چی؟ این یعنی این که ببینید ما اینجا این یک سبزی که داریم، بذارید اصلاحش رو من اندازه اول بگیرم تا دقیق باشه، از این بزرگتر نیست. حالا میام همون رو در فیوچرز S&P هم اندازه میگیرم ببینم که آیا بزرگتر هست یا نه. کدوم بود حرکتش؟ این رو میخواستیم نسبت به این بسنجیم. خب در فیوچرز میام این حرکت رو ببینیم آیا از این بزرگتر هست یا نه. ببینید نیست، بزرگتر نیست. پس این یک دو سبز با یک دو سه بنفش همشون میشه یک دونه، میشه یک سایکل. و چون اصلاحی که اینجا انجام داده به اندازه این اصلاح نیست، شده یک جدید سبز. در واقع من میتونم اون وقت اینا رو پاک بکنم، اینا رو پاک بکنم، بگم من اینجا یه دونه یک دارم، اوکی. خب این یک سبزی که اینجا داریم بعدش چه اتفاقی افتاده؟ بازار اومده برای ما یه دونه یک بنفش ساخته، دو بنفش ساخته، بعد یک ارغوانی، دو ارغوانی، رفته بالا سه ارغوانی، اومده خودش رو کامل بسته و این اصلاحی که اینجا داده بزرگتر از اصلاح یک سبزه. خب به خاطر همین من اینجا اینو دو سبز گرفتم، شده چی؟ اینجا شده یک دو سبز. بعد این یک دو سبز من این رو اینجا ببرم بالاتر. طبق چیزی که در آموزش ها گفتم و البته ویدیوهاش رو خواهید دید، اینجا یک دو قرمزی که دارم به همراه این یک دو سبز، خب به من چی داده؟ به من دو آبی رو داده. من اینو پاک بکنم که شما این دو آبی رو ببینید. ببینید دو آبی رو به من داده. پس من الان دو آبی رو دارم، اوکی. حالا چیزی که هست اینه، من این رو هم پاک بکنم چارت تمیز دیده شه. بعد از این دو آبی من میام یک سیمتری میگیرم، میگم یک آبی از اینجا شروع شده حرکت تا اینجا دو آبی شده، اوکی. میام میذارم در مینیموم سیمتری در اصلاح نود یک آبیمون. میبینید که مینیموم سیمتری رو داده بازار اینجا.
پس یه دونه اینجا من میگم یکی از نکته هایی که دنبالش هستم اینجا پاس شده برای من، یه گزینه پاس شده. از طرفی بازار اومده یک بنفش رو که ساخته، یه دو بنفشی ساخته ولی با نرفته 3 رو بده، اومده زیر یک بنفش رو زده. این داره به من میگه که سایکل قبلیش رو بستم. سایکل قبلیش چیه؟ سایکل قبلیش 1-2 آبیه، اینو بسته. خب و میبینید که در فیوچرز حتی اومده این پایین رو هم زده، زیر 2 آبی رو هم زده. ببینید زیر این 2 رو اومده زده. پس وقتی این سایکل رو میبنده، من این بالا اون وقت چی دارم؟ یه 2 نارنجی دارم. در واقع این سایکلی که از اینجا شروع شده بود تمام شد، پس وصل میشه به سایکل قبلیش. سایکل قبلیش چیه؟ سایکل قبلیش یک نارنجیه، پس میشه 2 نارنجی. پس من میام این رو وصل میکنم به اینجا، میگم 2 نارنجی دارم. حالا اگر بازار بیاد این اصلاح رو بده، این اصلاح رو، اندازه این اصلاح رو بده، اینو اندازه میگیرم، با مگنت میگیرم که دقیق بیفته. خب زردش میکنیم که بدونیم برای این نود ما هست، میذاریم اینجا. چیزی که الان داریم میگیم اگر بیاد این اصلاح رو بده، در واقع 1-2-3 زرد رو ساخته، میشه چی؟ میشه 3 زرد. خب میشه 3 زرد و متعاقبا چی میشه؟ متعاقبا میشه اینجا ما یه 1 سفید داریم، اینجا این 1 سفید ما میشه چی؟ میشه 2 سفید. دقت کنید اگر اون اصلاحی که گفتم رو بده، اینجا اون وقت میشه چی؟ 2 سفید و بعد حرکت به سمت دوباره بالا تا برسیم به چی؟ به هدف اولمون که 7222 و بعد 7700 هست. خب اگر این اصلاح رو بده، اگه نده چه اتفاقی میفته؟ اگه نده در واقع نمیخواد که این دوتا 1-2، این 1 زرد، این 2 زرد و این 1-2 نارنجی رو یک سایکل تمام در نظر بگیره. میخواد چه کاری بکنه؟ میخواد بره 3 نارنجی رو بده، مثلا بیاد 7200، بعد بیفته بیاد این پایین رو بزنه، بعد بره بالا. خب پس اگر این اصلاح رو نده، میتونه بازار این حرکت رو بکنه. پس ما الان 2 تا حرکت بیشتر نداریم، یا بازار از همینجا میاد این بالا رو میزنه بعد میاد پایین، یا میتونه این پایین رو بزنه میتونه نزنه، چون اصلاحی که میده بزرگه. حالا ما به صورت پیش‌فرض میگیم مثلا بیاد این پایین رو بزنه، بعد بریم به سمت 7200 و اون 8500 که مشخص کردیم. سناریو دوم چیه؟ سناریو دوم اینه که بازار از همینجا بیاد پایین، اینجا رو بزنه، بعد بریم به سمت بالا. این همیشه سناریوی دوم که با فلش سفید مشخص کرد. پس سناریوها رو اول بفهمیم که تایم بالا چی کار داره میکنه. حالا میریم برای چی؟ برای تایم پایین، برای اینکه ببینیم بازار از این بالا که اومده پایین آیا این سایکل تمام شده و یا نقضی درش صورت گرفته در نزول، که ما بفهمیم که آقا کدوم سناریو میخواد غالب بشه. خب میریم برای تایم پایین. خب این اینجا 1 بوده، من چرا این اشتباه گذاشتم؟ این 2 بوده.
خب این تایم 15 دقیقه ما هست. تایم 15 دقیقه است. این خطایی که من میکشم، مثلا این خط سبز، این بدین معنیه که ایشیا نوشتم، آسیا نوشتم، یعنی این که این بالاترین سطحی که این مارکت دیده دست سیشن آسیاست. یعنی مثلا اینجا دست سیشن لندنه، اینجا دست سیشن لندنه، یا مثلا این کف هم دست سیشن لندن هست. خب این زیاد استفاده خاصی ازش نمیبرم، فقط وقتی میبینم که سقف دست آسیاست میدونم که این سقف دوباره زده میشه. یعنی بازار هر چقدر بریزه من پنیک نمی کنم که ای وای مثلا بازار افتاد. این دوتا سناریو چرا برای ما مهمه؟ این دوتا سناریو به خاطر اینکه هر کدوم از اینا میتونه یک روند و یک سناریوی خاص در کریپتوها رو رقم بزنه. همچنان که میدونید بازار کریپتو الان دیگه با استاک مارکت آمریکا در یک جهت داره حرکت میکنه. خب الان ما بیاین دقت بکنید، ما از این سقف بالا یک قرمز اومدیم، 2 قرمز اومدیم، 1 سبز اومدیم، 1 2 3 زرد اومدیم، شده 2 سبز، رفتیم بالا، یه بیس ساختیم، اومدیم پایین، 3 سبز، رفتیم همشو بستیم. پس کل این حرکت برای ما یه دونه 1 بزرگه. پس من میتونم بیام اینجا در تایم بالاتر این رو 4 ساعته میکنم که قشنگ دیده شه. میام چیکار میکنم؟ میگم آقا اینجا ما یک نود ریزشی بزرگ داشتیم، مثلا سفید. پس بالای این فعلا تا زده نشده ما میتونیم بریم به سمت پایین. خب دوباره از این بالا که بازار حرکت کرده اومده 1 سفید ساخته، بعد داخل خودش 1 زرد ساخته، 2 زرد ساخته، بعد اومده رفته پایین، 3 زرد ساخته، اومده رفته بالا که شده 2 سفید. ببینید 1 2 سفید. بعد اومده یه حرکت آخر رو انجام داده، برگشته به سمت بالا. اون وقت پس ما اینجا چی داریم؟ اینجا هم یه دونه 3 سفید داریم، اینجوری. اینجا هم میشه 3 سفید. اوکی، پس یه نود کامله. از طرفی اومده اندازه این اصلاح رو، ببینید این اصلاح رو هم داده، برای همین 3 سفید میگیرمش. امروز اومد این اصلاح رو هم داد. خب ولی این اصلاح رو که نداده، ما اینجا رو یه نود 1 گرفتیم دیگه، این اصلاح رو نداده، این اصلاح رو هم باید بده. تا بشه چی؟ تا بتونیم به اینجا بگیم اینجا که نود 1 هست، اینجا نود 2 هست. یعنی برای اینکه بتونم من اینجا رو بذارم 2 سفید، بازار بایستی این حرکت رو انجام بده به من، این اندازه بیاد بالا. اوکی؟ پس بازار اگر قبل اینکه به اینجا برسه، بازار این یعنی داره به من جهت میده، اگه بازار اصلاح کرد باید لانگش رو بگیرم که احتمال زیاد به نظر من S&P تا این منطقه بالا خواهد اومد. و این هفته هم 2 تا دیتا داریم. یه دیتا اینجا داریم 25 نوامبر دیتاش که میشه همین سه شنبه که پی آی هست، خیلی معروفه. فورکستش هم ببینید 3 دهمو داره نشون میده، بالا رو نشون میده. این به نفع ایندکس دلار، احتمال داره که تا دیتا بازار رو ببرن بالا و حتی اگه دیتا بیاد اینجا یه بازیایی بکنه و بعد یه اصلاح شروع بشه. حالا ببینیم که میخواد اون اصلاح بیاد کف رو بزنه یا یه بیس بسازه دوباره به سمت بالا حرکت بکنه. یه دیتا هم روز 26 یعنی 26 نوامبر چهارشنبه داریم که یه اوردرهای گودز رو داره، durable goods orders
و هم ماهانه شو داره. بعد بیلدینگ ها هم زیاد حالا مهم نیستن، ولی این دوتا به خصوص برای سهام و ایندکس دلار مهم هستن. و کامنت هایی که حالا اعضای فدرال رزرو دارن هر روز صحبت میکنن. پس الان من سناریو، ببینید داریم سناریو میچینیم. ما الان داریم میگیم از لحاظ تایم بالا، خب بازار باید بیاد اینجا. خب بعد ببینیم که سناریوی یک اینه بیاد بره اون پایین رو بزنه که در قبلا بهتون نشون دادم. بذار اینو یکم جمعش کنم شما ببینید دارم راجع به چی حرف میزنم. راجع به اینجا گفتیم که این اصلاح رو باید بده. دارم کامل توضیح میدم چون شما میتونید از این استفاده کنید و موقعیت های پوزیشن هایی رو که دارید چه در نزدک چه در داو جونز رو مدیریت کنید و میتونید یک دیدگاهی هم برای بازار کریپتو داشته باشید. خب میتونه بیاد اینجا، بیاد این پایین رو بزنه، سه سفید ما رو بده، بعد حرکت کنیم دیگه میریم سقف رو بزنیم. یا میاد این بالا رو میزنه، یه اصلاح میده، ادامه حرکت به سمت بالا. پس نقض این که نزول ادامه پیدا بکنه اینجاست. اگه اینا نزنه ما یعنی مارکت حق دارد که تا اینجا پایین بیاد بعد حرکت بکن. اینم دوباره شما سیمتری میگیرید، آماده اید برای اینکه اون رو ترید بکنید. یعنی یک دو رو اندازه میگیرید میذارید اینجا. اوکی. یه دونه هم حالا فعلا که نمیدیم تا کجا این بالا میره، ولی میگیم که تا این نود مثلا بره بالا. اینم میندازید. بعد میایید میگین که مینیمم سیمتریشو که انداختید، ببینید این مینیمم سیمتریش بوده. این مینیمم سیمتریش به شما این اصلاح رو نمیده. خب پس باید اولا از این اصلاح بیاد پایین تر. دوما بخواد از اون پایین تر بیاد، حد اکثر هم که گذاشتیم پایین. اون وقت اینجا فصل مشترکشون میشه جایی که مارکت میتونه برگرده به سمت بالا، که احتمالاً برید تو حجما و اینم نگاه بکنید. احتمالاً ما اینجا یه پوینت آف کنترل یا یک حجم حمایتی اینجا باید باشه که این سیمتری های ما معمولاً اینجور مناطق رو نشون میدن. پس شد یا این حرکت رو داریم یا این حرکت رو داریم. اینا حرکت های قطعیش. سومین سناریویی که هست اینه. بازار بیاد اینجا کپ و نزنه، از همینجا بره دوباره بالا. این همیشه سناریوی سوم. پس من اینو پاک میکنم. من چیزی که الان دارم اینه که من یه دونم اینجا رو تعریف میکنم، اینجا رو. صحبت اینه تا وقتی این بالا نرسی، اینجا اگه رسیدیم باید سل بکنیم، چون ریسک به ریوارد حتی تا به اینجا هم برسه بالاست. به اینجا هم که برسه فوق‌العاده میشه. و دو تا منطقه لانگ دارم، یه منطقه لانگ، دو منطقه لانگ. در این ریسک باید زیاد نباشه چون احتمال کف زدنش هست. چرا؟ چون همین الان نزدک اومده این اصلاح رو داده تو ساختار خودش، پس احتمالش هست که S&P و داو جونز بعد اون بدن این اصلاح. ولی خب به اینجا که رسید میتونیم با ریسک بهتر منتظر شیم، یک سعودی ببینیم، مثل اینجا که ببینید یک سعودی، ببینید اینجا بعد اینکه ریزش انجام شده یک سعودی ساخته. شما اینو ترید میکنید، میرید بالا باهاش و این میتونه به شما یه ریسک به ریوارد بالا بده. ببینید بالاش رو که بزنه اینجا اصلاحش میشه ورود و بر اساس سیمتری که این یک سبز پشت داشت و براش کشیده بودیم به شما دقیقا این عدد رو میداد و این یه 1/8. اونجا رو که دارم بهتون نشون میدم چی هست؟ اینجاست. ببینید برای ما داره این عدد رو نشون میده. پس منتظر اینجا باید منتظر یک سعودی باشید. همین تحلیل ها برای نزدک هم هست، برای S&P، برای داو جونز هم هست.
الان ببینید ما در S&P هم همینو داریم. اینجا یه 1 داریم، دوباره اینجا یه 2 داریم، اینجا یه 2 داریم که و منتظر شیم ببینیم که بازار بالای این منطقه رو میزنه یا میریم دوباره پایین. بیشتر چیزی که من دارم در نزدک میبینم احتمال این حرکت هست برای نزدک. در داو جونز احتمال پایین زدن هست و در S&P ما بین این دوتا میشه، میانگین این دوتا میشه که احتمال اینم هست، یعنی اینجا حرکتش رو شروع کنه. حالا اگه اومد اینجا، حالا هفته بعد در موردش میتونیم کاملتر صحبت بکنیم. این هم شاخص های سهامی برای مارکت کریپتو، بیت کوین، اتریوم. یک ویدیوی جداگانه من رکورد میکنم در 2 روز آینده و براتون در کانال قرار میدم. امیدوارم که این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. حتما یادتون نره اگه نظر یا انتقادی دارید با من در میون بذارید در کامنت ها. پیج ما رو فالو داشته باشید. از توجه شما بسیار ممنون و متشکرم. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.